سربلندی گر بخواهی با همه یک رنگ باش، قالین از صدرنگی خود زیر پا افتاده است. شمع کج آخر بسوزد پرده فانوس را، قوم بی معنی چی داند قیمت ناموس را. شمع را پرسیدن لرزیدنت از بحر چیست؟ دم بدم می سوزم و عمرم به پایان می رسد. جهان ماند و جهانداران گذشتند، وفا ماند و جفاکاران گذشتند. برای نفس خود در زندگانی چی یارانه که از دنیا گذشتند. درد و علم که عاقبت میمیرم، بیهوده بود پیشی اجل تدبیرم. دارویی نمردن است مردن خوشنام، من قصدی اجل را زی عمل میگیرم. سحر می گفت بلبل باغبان را، در این باغ جز نهالی غم نروید. با پیری می رسد خاری بیابان، ولی گل چون جوان گردد بمیرد. ولی گل چون جوان گردد بمیردی. ای دریای کلان مر گیدانا عجب است، ای گل کاشتن گریف تنی خار عجب است.
ای بلبل با قفس قفس میانی آتشه، ای بلبل سوزد و قفس نسوزد عجب است. ای مجنونم پیوسته دعا میگویم، ای در فقر فتادم فنا میگویم. ای همچنین یوسف فتادم در تاگ چاه، ای اندر حق لیلی ودا میگویم. ای اندر حق لیلی ودا میگویم. ای گل را نگرم خزانی خود یاد کنم، ای ساحل نشینم ساحل خود یاد کنم. ای ویران گی جهان زی ویران دلیست، ای ویران ببینم دی لم آباد کنم. ای ویران ببینم دی لم آباد کنم. عاشقی بیچاره‌ام جای ندارم خانه، شب به کوه یار بودم روز به هر ویرانه. دل تسلی می دهد دلبر به همام آمده است، با کنیزه با غلامان با سر سامانه. آرزش دیدم نشست تا در همامی دلبری، در کفی دستش نها در تاس سنگ شانه. سنگ محرم شانه محرم من چرا بگانم، حالی من بینگر که من کمتر زی سنگ شانه. احمدی جامی سخن از بحری خوبان گفته است، منزلی شاهان نگردد کنجی هر ویرانه. منزلی شاهان نگردد کنجی هر ویرانه.
روزی نوروز است و گلها بر جمالی نازنین، سبزه و گلهای عالم سر برآرد از زمین. هر گیاه خشک باشد سبز گردد در بهار، لیک تخمی آدمی هرگیز نروید در زمین. روزی نوروز است عالمها منور می شود، زینتی روی زمین از سبزه‌ای تر می شود. ای پدر در دادنی نوروزیم همت نما، زانکه در یک حرفی قرآن صد جگر خون می شود. روزی نوروز است مردم سیر گل ها می روند، زینتی گل های عالم را تماشا می روند. همچه طوطی در قفس بالا به مکتب کودکان، با دو زانوی ادب تکراری قرآن می روند. با دو زانوی ادب تکراری قرآن می روند، با دو زانوی ادب تکراری قرآن می روند.